اکبر الله اکبر. واقعی که در مکه نازل شد و تبیین اوضاع قیامت است، می تواند شرح اوصاف دنیایی مردم باشد. اگر در جهنم هیزمی غیر از خود ظالم نیست و اما الظالمون فکانوا لجهنم حطبا، و اگر جهنم منقول است برابر آیه سوره مبارکه فجر که به جیع یومئذ به جهنم یومئذ کذا و کذا، اوصافی هم که در سوره مبارکه وقع است می تواند شناسنامه عقاید و اعمال خیر باشد که ایمان به این صورت در میاد، عقیده به این صورت در میاد، اخلاق به این صورت در میاد. چون که در پایان همین سوره مبارکه واقعه دارد اگر کسی جزء مقربین بود فاما ان کان من المقربین فروح و ریحان و جنت نعیم. و اگر دلیلی داشتیم برای اینکه حرف مقدر است این آیه رو تقدیر بگیریم بگیم چیزی محذوف است، یعنی فله روح. اما همونطور که قبلا ملاحظه فرمودید چون دلیلی در کار نیست، خود این شخص می شود بهشت، خود این شخص می شود روح ریحان. در حقیقت سوره مبارکه واقعه که دارد جریان قیامت را تشریح می کند، یعنی عقایدی که در قرآن و سنت اهل بیت علیهم السلام آمده است، باطنش اینه و این ترغیبی به ایمان و عمل صالح است. این یه نکته. نکته دیگر این که گاهی انسان در صحابت چیز دیگر است، گاهی مستقل است. مادامی که انسان جز اصحاب یمین است، میمنت است، مشأمت است، سخن از صحابت است که ما تو اصحاب المیمنت ما اصحاب المیمنه، به همچنین و اصحاب المشأمت ما اصحاب المشأمه. اما سابقون و مقربون که مستقلن دیگه اصحاب سبقت نیستن، اصحاب قربت نیستن، در صحابت چیزی باشن نیستن، امری باشد که اینا در کنار اون امر باشد نیستن، خودشون مستقلن به نام السابق به نام المقرب شناخته می شوند. مطلب دیگر آن است که این المقربون اگر بالقول المطلق باشد این گروه نسبت به فرشته ها هم مقربند، و اگر به لحاظ سیاق باشد که شرح حال اصناف مردم است، این هست به لحاظ انسان هایی است که در قیامت به سه صنف در می آیند. مطلب بعدی آن است که اصرار قرآن و روایات اهل بیت علیهم السلام این است که ما به یاد قیامت باشیم. این را از دو راه بیان میکنن، یا اصرار دارن که ما به یاد الله باشیم زیرا الله هم مبدأ است هم معاد، انا لله و انا الیه راجعون، که به یاد خدا بودن هم به یاد مبدأ است هم به یاد معاد، یا نه به یاد خود معاد بودن چون مهمترین عامل برای کار و کار صحیح یاد مرگه. مرگ را اونا که پوسیدن میدانن میگن این افسردگی و عزاست، اونا که از پوسیدن از پوست به در آمدن میدونن میگن این عامل حرکت و پویایی است. کسی تنبل و بیکار است که مرگ را فراموش کرده باشد. لذا اصرار اهل بیت علیهم السلام چه در بیان پیغمبر صلی الله علیه و سلم چه در بیان استعمیر و اذکروا حادم الله. مطلب دیگر است که یه سلسله جزای مشترکی است که پاداش هر عمل هست، برای مقربین به اندازه خود اونها، برای اصحاب یمین به اندازه خود اونها. نسبت به اصحاب شمال اون کیفر به اندازه عمل، یعنی بیش از عمل نیست، اما به اندازه عمل هست. خدا تهدید نکرد، نفرمود هر کس به هر اندازه گناهی که بکند حتما به اون اندازه کیفر می‌بیند. فرمود از اون اندازه بیرون نیست. ممکن است تخفیف باشد که به یعفو عن کثیرین،
این یا من یغفر یسیر و یعفو عن الکثیر که دعای معروف است، از اون آیه گرفته شده که به یعفو عن کثیره. بنابراین نسبت به اصحاب شمال بیش از استحقاق اونها کیفر نمی شوند، نه حتما به اندازه استحقاق اونها کیفر بشوند، چون یعفو عن کثیره. ولی درباره اصحاب یمین و مقربین حتما به اندازه عملشون پاداش میبینند. لکن دو بخش مهم فوق پاداش هست که اونها رو درباره مردان با ایمان ذکر میکنند. یکی این که بعد اینکه فرمود جزا اینها به اندازه عمل اینهاست، فرمود لهم ما یشاءون فیها. حالا اگر بهشتی خواه از مقربین خواه از اصحاب یمین فیض و فوز برتری را بخواهند از ذات اقدس اله طلب بکنن، این هست فرمود لهم ما یشاءون فیها. این لهم ما یشاءون فیها به اندازه جزا نیست، جزاشون جداست. این دو بخشی که قرآن ذکر میکند در دو طایفه از آیات غیر از مسئله جزاست. جزاءً بما کانوا یعملون همین است که در این سوره مبارکه اذا آمده. دو بخش دیگر هست که این دیگه به فیض الهی و رحمت الهی مربوط است. یکی فرمود لهم ما یشاءون فیها، اینا هر اندازه بخواهند زمینه هست. البته این برای مقربین به یک معنا، برای اصحاب یمین به معنی دیگر. بخش سوم بخشی است که فرمود ولدینا مزید. اون دو بخش دیگر این است که لهم ما یشاءون فیها، وقتی وارد صحنه بهشت شد یه سلسله مزایای برتری دید، درخواست یه سلسله مزایای برتر را هم می کند، این را خدا عطا می کند. بخش سوم آن است که ما یه سلسله چیزهایی عطا می کنیم که فوق مشیت و خواست اونهاست، که این هم چند بار گفته شد. گاهی تعبیر به اصحاب المشأمه است، گاهی تعبیر به اصحاب شمال که شاید ناظر به این باشد که اعمالشون کتابشون رو از دست چپ میگیرن. من برای زهرم هست البته. اینا فی سموم و همین باد سوزانی که در مسام و منافذ بدن نفوذ میکند به گدازنده است، او رو میگن سمیم. و آب داغم که دامنگیر اینها خواست بود. و ذلی سایه دود. سایه درست است که چیز خوبی است، اما اگر آفتاب این سایه را تولید بکند، نه اون تاریکی را دود تولید بکند. این سایه چون گفتیم سایه، باید توضیح بدیم که این لا باردن ولا کریم، نه خنک است نه گواراست. اینجا آیه 45 فرمود به این که انهم کانوا قبل ذلک مترفین، اینا مترف بودن، خوشگذران بودن، عیاش بودن. و کانوا یصرون علی الحنث العظیم، رو گناه بزرگ اصرار داشتن. معرفت شناسی اینها، تصدیق و تکذیب اینها دار مدار قبول و نکول گذشته ها بود. یه چیزی رو میخواستن بپذیرن، گفتن انا وجدنا آباءنا علی امه. یه چیزی رو میخواستن نپذیرن، گفتن ما سمعنا بهذا فی آبائنا الاولین. همین. بعد قرآن فرمود اولو کان آباؤهم لا یعلمون شیئا کذا و کذا. آقا شما حساب بکنید اونا چقدر معرفت داشتن که معیار معرفت شما به تصدیق و تکذیب اونها وابسته است. اینا وجدنا چی میگی؟ فرمود اینا رو شرک و کفر و الحاد اصرار داشتن. این کانو نشون میداد که این ملکه بود. کسانی که احیانا یه لممی، یه سیئات اندکی، گذرایی مثلا مبتلا شدن، هرگز به این گرفتاری در نمی آیند. اینا که به صورت کانو ذکر بکنن یعنی اصرارشون این بود، ملکاتشون این بود.